امیرخان یکی از فامیلای خیلی دورمون بود که توی تهران و توی خونه قدیمی زندگی میکرد. ماجرا برمیگرده به 30 سال پیش. یادمه که عید نوروز شده بود و من قصد داشتم به خواهرم که عروس امیرخان بود سری بزنم. ای کاش هیچ موقع هوای سر زدن به خواهر به سرم نمیزد. خواهرم تازه عروسی کرده بود و پیش امیرخان زندگی میکردن. یادم اون شب بارون خیلی تندی میبارید. وقتی به در خونه امیرخان رسیدم شروع به در زدن کردم. یه در آهنی خیلی بزرگ آبی رنگ. شروع به زدنش کردم. از توی سوراخ در نگاه میکردم و امیرخان رو میدیدم که یه کت به روی دوشش انداخته بود و میگفت کیه دارم میام. امیرخان رسید و در رو باز کرد و سلام علیک و روبوسی و خوشو بشی با هم کرد و گفت چرا وایسادی، بیا تو بیا تو. اتفاقا خیلی دلم واسه تنگ شده بود. احوال تو از فامیله دیگه میپرسیدم. راستش منم امیرخان رو خیلی دوست داشتم. مرد با جذبه و شوخی بود. خلاصه با هم خیلی حال میکردیم و از صحبت کردن باهاش خیلی لذت میبردم. هیچی، ما به داخل خونه رفتیم و دیدم که خونه ساکت ساکته. گفتم که امیرخان پس خواهرم اینا کجان؟ گفت همه رفتن فقط من موندم. گفتم کجا؟ گفت رفتن شهرستان، این تعطیلات عیدی اونجا باشن. وقتی دیدم اومدی کلی خوشحال شدم. گفتم خدای شکر دیگه تنها نیستم. خونه امیرخان یه حیاط تقریبا 700 متری داشت که پر بود از درختای بلند. بافت خونش هم قدیمی بود. تو دلم میگفتم که امیرخان چه جرأتی داره تو این خونه تنها مونده. یادم یکی دو بار رفتم دستشویی که ته حیاط بود، با کلی ترس و لرز میرفتم. خلاصه من و امیرخان گرم صحبت شده بودیم و از این صحبت وارد اون یکی صحبت می شدیم که یه دفعه صدای خورد شدن شیشه به گوشمون رسید. صدا از یکی از اتاقا بود. من و امیرخان به سمت اتاق رفتیم. شیشه پنجره شکسته با یه سنگ نسبتا بزرگ که وسط اتاق بود. گفتم امیرخان نکنه یکی توی یه حیاته. یه نگاه بهم انداخت و گفت نه، فکر کنم از خیابون بود. این آدمای نادون سنگ منگ پرت میکنن. این حرف امیرخان تو کتم نرفت. گفتم مگه میشه؟ خونه وسط حیاته و فاصله زیادی با خیابون داره. از اون گذشته چرا باید یه نفر سنگ پرت کنه توی خونه دیگران؟ خلاصه امیرخان یه کارتون آورد و شیشه رو پوشوند و چسبش زد. بازم رفتیم بغل بخاری و نشستیم و کم کم از این ماجرا خارج شدیم و باز گرم صحبت شدیم که این بار صدایی از آشپزخونه بلند شد. انگاری صدای شکستن یه استکان بود. وقتی وارد آشپزخونه شدیم دیدیم بله، چند تا استکان افتاده بودن و خورد شده بودن. دیگه کم کم ترس اومد سراغم. گفتم امیرخان این چی بود دیگه؟ اون از شیشه، اینم از استکونا. گفت که نترس، وقتی تو اومدم در رو باز کنم حواسم نبود، بعد گذاشتمشون اینجا. چاره ای نداشتم جز باور کردن. ساعت تقریبا 12 شب شده بود. امیرخان 2 تا تشک انداخت و گفت که بهتره بخوابیم. بارونم گرفته بود و یه باد ملایم هم در حال وزیدن. امیرخان گفت بگیر بخواب، اگه صدایی هم شنیدی نترس. صدا از توی حیاط، چون درخت زیاده باد میخوره و صدا زیاد ایجاد میشه. الان که بهش فکر میکنم امیرخان میدونست ماجرا چیه، اما نمیخواست من بفهمم و بترسم. من از خدا بیخبر نمیدونستم که شب سختی در پیش داریم. امیرخان لامپا رو خاموش کرد و چشامو بستم و کمی به این ماجرا هم فکر میکردم. دیگه چشام گرم خواب شده بود و خواستم یه قلط بزنم و اونوری بخوابم. قلطی زدم و رو به امیرخان شدم. چشامو باز کردم که ببینم امیرخانم خوابیده. ای کاش هیچ موقع چشامو باز نمی‌کردم. سرم همونطور که روی متکا بود، چشمو که باز کردم یه موجود خیلی بزرگ
با یک کله خیلی بزرگ و گرد و البته پشمالو. اون بر امیرخان بالای سرش روی 4 دست و پاش وایساده بود و سرش رو برده بود بغل سر امیرخان و داشت منو نگاه میکرد. هیچ موقع توی عمرم همچین جیغی رو نکشیده بودم. جیغ من که بلند شد، اونم جیغ کشید بلندتر از من، البته خیلی نازکتر از صدای من، و با سرعت خیلی خیلی زیادی محو شد. جیغ من و جیغ اون قاطی شد و امیرخان 1 متر رفت رو هوا. گفت که چی شده؟ چی شده؟ گفتم که یا ابوالفضل امیرخان. اون میگفت چی شده؟ من میگفتم یا خدا یا ابوالفضل. 2-3 دقیقه هی اون میپرسید و من یا ابوالفضل و یا خدا و یا حضرت علی میگفتم و سفت بغلش کرده بودم. بعد از 2-3 دقیقه میگفتم امیرخان این دیگه چی بود؟ به خدا تو میدونستی. همینو که گفتم امیرخان دیگه سوالی نپرسید. 2000 افتاد که چی شده. امیرخان لامپا رو روشن کرد و رفت یه لیوان آب واسم آورد، اما این بار دیگه پنهان نکرد. گفت که اینجا یه فرشته داره. نگفت جن، گفت که یه فرشته داره. اون چیزی هم که دیدی احتمالاً همون بوده. خیلی خیلی کم میاد. شاید تو غریبه بودی امشب اومده، ولی دیگه بر نمیگرده. این حرفو که میزد موهای بدنم داشت سیخ میشد. آخه من توی عمرم جن ندیده بودم. تو دلم میگفتم یا خدا، یعنی این یه جن بود من دیدم. ولی خب موفق نشدم صورتشو ببینم، چون که نور از پشت می آمد، از بیرون از حیاط، و صورتش سیاه بود. ولی می دیدم که کله خیلی بزرگی داشت و البته جثه خیلی بزرگی. امیرخان دوباره لامپو خاموش کرد و این دفعه پتو کشیدم روی سرم. یه دفعه صدا از آشپزخونه بلند شد. ظرفا صداشون بلند شده بود و به هم میخوردن. امیرخان شروع کرد به فحش دادن. بس کن دیگه، بس کن دیگه. پتو کشیدم کنار، دیدم امیرخان رفت تو آشپزخونه. در رو هم بست. صدای داخل آشپزخونه چند برابر شد. انگار اون و امیرخان به جون هم افتاده بودن. باورم نمیشد. مگه میشه یه آدم اینقدر جرأت داشته باشه؟ یعنی نمیترسه شاید یه آسیبی ببینه؟ گوشامو گرفته بودم و پتو کشیده بودم رو سرم. پاهامم جمع کرده بودم از ترسم. گاهی میزد به سرم که فرار کنم، اما میگفتم نکنه برم تو حیاط جلومو بگیره. بهتر همینجا بایسم، امیرخانم هست. صدای در آشپزخونه اومد و در آشپزخونه باز شد. صدای پرت کردن استکون می اومد. نمیدونم دیگه امیرخان بود پرت میکرد یا اون بود. من زیر پتو بودم و همه سعیمو میکردم که یه ذرم تکون نخورم، اما این تکون خوردن بهم کمکی نکرد. پتو از روم بلند شد. چشمو بسته نگه داشته بودم. یکم چشمو باز کردم، از لای مژه‌هام نگاه میکردم. دیدم که بالای سرم وایساده بود، اما کمتر از 3 ثانیه یه نفر شیرجه رفت سمتش. خود امیرخان بود که شیرجه رفت سمتش که مبادا به من آسیب برسونه. امیرخان که شیرجه رفت سمتش، اونم عقبکی رفت و یکم دور شد. سر صدای اونا کم بود، جیغ زدن منم بهشون اضافه شد. چشامو باز کردم و میدیدم توی تاریکی امیرخان به دنبالش و اون فرار میکنه. دویدم و رفتم لامپو روشن کردم. باور کردنی نبود، لامپو که روشن کردم ترکید. بازم دویدم رفتم سر جام و پتو کشیدم رو سرم. نمیدونم امیرخان دنبال چی میگشت، میخواد چی کارش کنه، ولی یه داد و بیدادی اونجا بلند شده بود. پاهامو جمع کرده بودم رو شکمم.
دقیقا مثل یه جنینی که توی شکم مادرشه. بازم دعوا به سمت من کشیده شد. دیدم که مچ پامو یه نفر گرفت و شروع کرد به کشیدن. تقریبا 2 متری منو کشید که باز امیرخان مانع شد. فقط داد میزدم یا ابوالفضل یا علی. آیت الکرسی میخوندم، قرآن میخوندم، صلوات میزدم که شر این کم شه. زیر پتو بودم و تکون نمیخوردم. بالشم از اشکام خیس شده بود. 5 دقیقه گذشت، دیدم بازم پتو از اون بلند شد. چشمو باز کردم، دیدم که امیرخانه. گفت که پاشو این چراغ قوه رو واسم بگیر تا پدر اینو در بیارم. گفتم امیرخان تو رو خدا ولش کن. گفت که نه کاری باش ندارم، پاشو بریم تو حیاط. آقا من چراغو گرفتم، با امیرخان رفتیم تو حیاط. رفتیم تقریبا به آخر حیاط رسیدیم. امیرخان 2-3 تا فوش به آجر داد و گفتم امیرخان با آجر چی کار داری؟ گفت که ببین اینجا رو 3 تا آجر گذاشتم، یه دونشون افتاده. آجرها رو به شکل مثلث قرار داده بود. نمیدونم دلیل چی بود. گفت نمیدونم گربه بوده یا باد بوده، یکیشو انداخته. گفتم خب چه ربطی داره؟ گفت که این قبلا اذیتمون میکرده. رفتم پیش کسی که این کار بود. گفت این 3 تا آجر باید اینجا باشه، دیگه از اون به بعد نیومد سراغمون. امشب که اومد اولش فکر کردم به خاطر توه، شاید تو رو نمیشناسه، اما بعدش گفتم که شاید یکی از آجرها افتاده باشه. الان میبینم که بعد یکی از آجرها افتاده. یعنی دوستان اون آجر افتاده بود و این اومده بود ما رو اذیت میکرد. حالا نمیدونم اون آجر رو گربه انداخته بود یا باد انداخته بود. شانس بد من همون شبی که من رفتم اونجا این آجر چپه شده بود. آجرها رو گذاشت و چند تا از اون وسایلی که قبلا اون آدم بهش داده بود و روی آجرها پاشید. دوباره برگشتیم خونه. باور کردنی نبود. من فکر میکردم الان باز شروع میشه، اما نه، ماجرا تموم شد و دیگه خبری نشد. از امیرخان خواستم که منو تا دم در ببره که من برم از اونجا، ولی مانع شد. گفت به خدا دیگه نمیاد، اگه یه بار دیگه اومد من خودم میبرم سوار تاکسیت میکنم. منم گوش دادم و برگشتیم. امیرخان در موردش واسم صحبت کرد و همین چیز رو در موردش واسم تعریف کرد. گفتم که امیرخان یعنی مطمئنی این دیگه بر نمیگرده؟ گفت که نه خیالت راحت، از موقع این آجرها رو گذاشتین دیگه نیومد. همینا رو داشت تعریف میکرد که یه صدای شدید بلند شد، در حد این که دستشویی گرفت. خوشبختانه صدای رعد و برق بود. یه نفس عمیق کشیدم و یکم خیالم راحت شد. گفت که بهتره دراز بکشی. دراز کشیدم و پتو هم کشیدم رو خودم. البته از امیرخان خواستم که جاشو به من نزدیک تر کنه. چند تا قرآنم بود که گذاشتیم بالا سرمون. نمیدونم کی خوابم بود. ساعت 10 صبح بود. با امیرخان نشستیم و صبحونه رو زدیم و کلی هم خندیدیم. گفتم امیرخان بار اول و آخرم بود اومدم بهت سر بزنم. یه کلامم بیفته اینجا نمیام سمتش. خدا رو شکر میکنم که اون شب اتفاقی نیفتاد و ماجرا با شکستن چند تا استکون و ترکیدن لامپ و اینجور چیزا ختم به خیر شد. دوستان به بقیه داستانمون سر بزنید، کانال رو ساب کنید، لایک کنید و نظری هم داشتین کامنت کنید.